سلام، شنوز هستم. امروز در خدمتتونم با ادامه دوخت شلوار. ما سری قبل شلوار رو پرس زدیم. حالا تو این جلسه می‌خوایم سیب شلوار رو بدوزیم. شلوار رو که برس زدیم ما گفتم که علامت‌ها رو میزنیم و الگو رو از روی پارچه ور می‌داریم. حالا بعد از اینکه پارچه رو برداشتیم، قبل از اینکه زیپ رو بدوزیم، ما اگر که دوست داریم شلوارمون خط اتو داشته باشه، میتونیم خط اتو رو بندازیم، چون بعداً اگر تیکه‌های شلوار به هم دیگه وصل بشه، انداختن خط اتو یه مقدار سخت میشه. به خاطر همین روی اون خطایی که ما علامت زدیم برای خط اتو رو میندازیم. میتونین ابتدا و انتهای اون خط اتو رو روی پارچه یه علامت بزنین با نوک قیچی. اینا رو تو یک راستا اگر بگیرید و اتو بزنین، دقیقاً خط اتوتون درست در میاد. خط اتو رو میندازین. سردوزای قسمت هایی مثل فاق و قسمت داخلی شلوارم میزنین. البته من قسمت پهلو رو نزدم، به خاطر اینکه گفتم بعد از اینکه پروف انجام شد بعدم قسمت داخلی رو بزنم. پنساش هم میدوزین و آمادش میکنین که ما بریم الان مراحل دوخت زیپ رو انجام بدیم. حالا خیلی هم هستن که خط اتو رو نمیندازن و بعد از اینکه کامل دوخت انجام دادن اونو میدن به خوشرویی براشون خط اتو میندازه. ولی اگر میخواین خودتون انجام بدین که بهتر خودتون انجام بدین، قبل از اینکه تیکه ها به هم وصل بشه خط اتو رو بندازین. حالا بریم که ادامه آموزش رو با هم دیگه ببینیم. خب برای شروع کار ما میایم یه مقدار از فاق جلو رو میدوزیم تا بتونیم زیپو وصل کنیم. میایم این قسمت رو از 1 سانت بالاتر از این درز میدوزیم تا قبل از درز داخل پا. ببینید این درز داخل پا رو دیگه این تیکه رو نمیدوزیم، تا اینجا رو، از اینجا تا اینجا رو میدوزیم، چون بعداً هم فاق پشت رو به همین حالت میدوزیم. درزای داخل که دوخته شد همه فاق رو با هم دیگه چرخ میکنیم و زیباتر میشه اونجوری. الان اینو ما این قسمت رو میدوزیم، باز میکنیم، اتو میکنیم. حالا اینجا من میخوام نقاب جدا رو بگم. البته نقاب سر خودم الان میگم، ولی چون که روی این شلوار من نقاب جدا گذاشتم اونم بهتون میگم. برای نقاب جدا شما یه پارچه‌ای به عرض 8 سانت و به طول زیپ یا به همون جای زیپی که ما اونجا گذاشته بودیم به همون طول یه پارچه 8 سانتی برمیداریم. این پارچه رو تا میکنیم، اتو میکنیم و دور تا دورش هم سردوز میزنیم. اینم آماده میکنیم برای نقاب زیپ. خب درز فاقو من دوختم. حالا اینو پهن میکنیم به این حالت. وقتی که برای شلوار زنونه معمولا راست میاد روی چپ، برای دامن هم همینطور قسمت راست معمولا میاد روی چپ. از بالای لباس وقتی ما داریم نگاه میکنیم این راست میاد روی چپ. این حالا من یه اتو کمی زدم که شما ببینین این خطوطمون چجوری بود. این اضافه هایی که برای زیپ گذاشته بودیم، خط اصلیشون این بود. این خطایی که من یک کم اتو زدم، ولی اون قسمتی که زیر قرار میگیره باید 1 سانت بیاد بیرون تر به این حالت. حدود 7 میل تا 1 سانت باید بیاد بیرون تر و این خط اتو بشه. زیپ باید به اینجا وصل بشه. الان من حالا اینو دوباره اتو میزنم که ببینید قسمت زیری باید یه مقدار بیرون اومده تر باشه تا وقتی که اگر یک کوچیکم باز میشه این زیپ داخل باشه و لباس زیر دیده نشه. خب ببینین حالا ما میخوایم زیپ رو وصل کنیم به این حالت. اول اینو قرار میدیم اینجا. اگر که زیپ روی نقاب وصل بشه و بعداً به اینجا وصل بشه بهتره. حالا میخوایم جاشو مشخص کنیم. برای این کار ما اینو میذاریم روی این قسمتی که دولای بسته است باید به سمت بیرون باشه. این قسمتی که ما سردوز زدیم به سمت داخل. اینو اینجا میذاریم. این میاد این سمت شلوار، همین جایی که این 1 سانت اومده بودیم بیرون. این میاد اینجا. این زیپ هم باید روش قرار بگیره. حالا میبینیم پس این سمت بیرونه و این سمتش باید چرخ بشه. حالا جایی که باید چرخ بشه چجوریه؟ این از بالا لب به لب باشه از اینجا و از پهلو 1/2 سانت نقاب بیرون اومده تر باشه از زیپ و این سمتی که به سمت سردوز هست
یه دور چرخ بشه، به خاطر اینکه این زیپ به این وصل بشه. حالا نمیخواد خیلی هم لب به لب باشه، ولی یه دور چرخ بشه، نزدیکتر به دندونه ها چرخ بشه و بعدن راحت، چون این به این وصل شده، راحت تر میتونیم اینو بذاریم این زیپ. خب اینو من روی یه خط صاف کوک زدم. ببینین یه کم نقاب ازش بیرونه، یا میتونه اصلا چسبیده به خط پهلو باشه و این پهلو رو من چرخ میکنم. حالا اگر که از کنار تر باشه بهتره. خب اینا هم که پایه های زیپه. حالا این پایه زیپ یک طرفه اگر داشته باشین، بعضی از چرخ ها اینو میخورن و بعضی از چرخ ها هم از این دو طرفه ها. این یه طرفه ها اگر باشه که باید همیشه سوزن این کنار کاره و این فلزش به این سمت میفته. و اگر دو طرفه ها باشه، شما هر سمتی که میخواین بدوزین، سوزن رو میندازین به این سمت و این فلز به این سمت کنار میفته. به این حالت راست میذارین سوزنو یا سوزنو چپ میذارین و این پایه یه مقدار توی این خط به سمت راست و چپ میره. حالا من با همین پایه دو طرفه یه مقدار سوزن رو به کنار میندازم و این پهلو رو میدوزم. برای شروع دوخت من باید یه مقدار سرزیپ رو بیارم پایین که مزاحم دوخت نباشه. بعدن که از این قسمت رد شد میتونم بدم بالا. سوزن رو من انداختم به کنار. ببینیم به همین اندازه باشه کافیه. حالا بعداً نمیخواد دقیقاً کنار دندونه ها بیفته. اینو با پایه معمولی هم احتمالاً میتونیم بدوزیم. خب حالا نقاب وصل شد، نقاب به این وصل شد. حالا میخوایم این دوباره بره این زیر، این قسمتیه که 1 سانت آمده بیرون و اینجا از کنار این درست کنار دندونه ها هم پارچه هم زیپ و نقاب زیپ ستاشون از کنار دندونه ها لبه این کاملا چرخ بشه. الان میریم اینو چرخ کنیم. خب همینطور که میبینین یه مقدار ما این زیپ رو باز کردیم تا این مزاحم دوختمون نباشه. بعدن میکشیم بالا. به اینجا که میرسیم سوزن توی کار نگه میداریم، پایه رو میدیم بالا و اینو بالا میکشیم. اینو تا آخر ما اینو میدوزیم تا اینجایی که اون درز زیر بوده دوخته میشه. خب ببینید الان لب به لب این چرخ شد. میبینید لب به لب این چرخ شده. حالا میخوایم اینو بذاریم روی این، طوری میذاریم که این دقیقاً 1 سانت بیاد از این لبه بیاد داخل تر. همون 1 سانتی که ما قبلا من علامتی که زده بودم، 1 سانت از اینجا کامل از تا پایین 1 سانت به این سمت باشه و این لبه رو لب به لب و کوک بزنین که ما راحت تر بتونیم چرخ کنیم. اگر میتونین سنجاق بزنین، ولی سنجاق زدن یه مقدار تکون میخوره و سختتون میشه. کوک بزنین که صافتر قرار بگیره. خب اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین، به ما انرژی بدین. اگرم تا حالا سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین و با ما همراه باشین. اینو کوک زدیم. حالا برمیگردونیم. دقیقاً اینجا بسته شده. حالا برمیگردونیم. کاری که میکنیم این سمت زیپ که آزاده، این سمت که آزاده، با این سجاف زیری، با سجاف نه با نقاب. این نقابه، این تیکه‌ای که به این شلوار وصله سجافه. اینو به این چرخ میکنیم. شلوار نه، فقط این سجاف یعنی این تیکه اضافه شلوار و کناره زیپ، این دوتا رو چرخ میکنیم. نمیخوادم از کنار باشه، با پایه معمولی دوخته بشه، پایه زیپ نمیخواد. الان اینجا این به این سجاف به این قسمت داخل به شلوار وصل نشده، فقط به اینجا این سمت دیگه زیپ فقط به سجاف سمت دیگه وصل شده. حالا کارو میاریم به رو
و این دوختی رو که باید از رو باشه میدوزیم. دوخت رو اگر از پایین بدوزین یک مزیتی داره که بهتره، چون که این اضافه ها جمع نمیشه بره پایین و اینجا اضافه بده و بد واسطه. شما از پایین میدوزین، صاف میاین به سمت بالا. فقط این شکلش رو باید روش بکشین، یعنی به فاصله 2.5 تا 3 سانت به این ور یه خط صاف قشنگ با یک خط کش میکشین. دقیقاً وقتی که میخواد به اینجا برسه، مثلا 2 سانت مونده به انتهاش، هلال میکنین و میخوره به انتهای زیپ. به اینجا به انتهای زیپ میخوره. ببینین اینجا انتهای زیپ دیگه، به اینجا هلال میشه و اینجا صاف میاد به سمت بالا. نکته مهمش اینه که وقتی که داریم میدوزین، از اینجا تا این هلالو کامل با نقاب زیر میدوزین، با این نقاب، با این کلن همه رو با هم میدوزین. وقتی که به اینجا میرسه، حالا من زیر چرخم به شما نشون میدم، اینجا تا میشه و این تیکه دیگه نقاب نیست و میاد تا بالا به صورت صاف. حالا شکلشو بکشیم. خب به فاصله 2.5 سانت و اینجا رو خط میکشم. خب ببینین از اینجا ما شروع میکنیم، از انتها اولش رو یک کم رفت و برگشت میرین که محکم باشه، خیلی مقدار کمی. بعد ادامه میدیم تا این هلال. ببینین تا اینجا همه لایه ها، این لایه های زیر کاملا همه با هم بودن، یعنی نقاب و این سجاف کامل بوده. به اینجا که رسیدیم، موقعی که اینو چرخوندیم، این لایه نقابو ببینید، این لایه نقاب، این لایه که 2 لایه بود و روی زیپ بود، این لایه نقابو تا میزنیم که اینو نگیره، تا اون قسمت رو تا میزنیم و ادامه دوختمون رو تا بالا میریم. ببینید الان اینجا مشخصه که این لایه زیری نیست، یعنی یک لایه اینجا و میریم تا آخر روی یک خط صاف. خب دقیقاً الان روی این خط رو ما چرخ کردیم، این ور نقاب زیپ ها نگرفته، ولی به اینجا که رسیده این تهش نقاب زیپ گرفته شده. ببینین اینجا ما اینو این کوکو میشکافیم و کامل اتو میکنیم. خب ببینین این اتو شد. حالا با اینکه من مخصوصا زیپ و رنگ خودش انتخاب نکردم که ببینین کامل پوشش داده میشه. الان من اینم باز کنم، میبینین اینم قسمت نقابشه که کامل گرفته و زیپ کامل پوشش داده میشه و خط صاف. این پایینش هم که صافه. خب حالا برای نقاب سر خود چجوریه؟ ببینید نقاب سر خود فرقش فقط تو این مقدار اضافه‌ای بود که ما اینجا گذاشتیم. اون مقداری که ما میذاریم به اندازه سجاف گذاشته بودیم اونجا، ولی برای نقاب سر خود یه مقدار اضافه تره که نقابم با همون برگشتش انجام میشه. مراحل کار عین همون قبلیه است، فقط اینجا ما پارچه اضافه داریم دیگه. ببینین اول همون خط اتو رو میندازیم عین مرحله قبلی، دوباره 1 سانت داخلشو میریم، این 1 سانت میاد داخل و این الان به این حالت. این 1 سانت رو اینجوری گذاشتیم که این میاد روش. حالا این زیپو به اینجا میدوزیم. این زیپ وقتی به این لبه دوخته شد، اون وقت این مقدار زیر بر میگرده و حالت نقاب میگیره. الان من اینو میدوزم. خب ببینین این یه ور زیپ ما به این دوختیم، عین همون نقاب جدا، این نقاب سر خوده. حالا این مقدار پشت اضافه است. این لبش هم من چرخ کردم که اون سمت داخل تمیز باشه. حالا این حالت نقاب درست میکنیم، یعنی این الان زیپ اینجا دوخته شده. خب این قسمت اضافه رو تا میکنیم انگار که یه نقاب زیپ میشه. به این حالت دولا میکنیم، پشتش هم اینجا قرار میگیره. حالا اینجا رو یک بار دیگه روی همون چرخ و ما یه بار دیگه روی همونو چرخ میکنیم. میتونیم اینجا رو کوک بزنیم، بعدن همه رو با هم دیگه یک دور چرخ کنین اگر خواستین. این مثل همون حالت نقاب میشه و بقیه کاراش هم عین همون زیپ اون نقاب جداست، فرقی نمیکنه. خب امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. اگر سوال یا مشکلی داشتین کامنت بزنید، حتما پاسخ میدم. ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه